Bismillah ar-Rahman rahim Example number 2. Let us check this example. Journalize the following transaction in the book of Habib Gulzar Limited for June 2018. So the first thing that you have to do is you have to mention the title, as I have mentioned the title, right? Second thing, then start recording the transactions. The first transaction is capital introduced in the form of fixed asset. If capital is introduced in the form of fixed asset, so first of all, identify the accounts. How many accounts are involved there? So one account is capital account. امو 4 مرحله را چی میکنیم ما؟ تحقیق میکنیم. capital introduced in the form of fixed asset، پس یک اکانت فیکس کپیتال است و یک اکانت دیگه چی است؟ fixed asset اکانت است. درست؟ چرا؟ بخاطر گفته که capital introduced in the form of fixed asset، یک اکانت کپیتال، دیگه اکانت چی است؟ fixed asset. اینا ریکارد میکنیم. کپیتال مربوط به کپیتال است و فیکس اسید هم مربوط به چی است؟ اسید است. درست؟ چی شد؟ ریکارد شد. کپیتال اگر معرفی شود در بزنس تعدادش چی میشه؟ اضافه میشه قبل از ریکارد کرد. و فیکس اسید هم اگر تعدادش در بزنس معرفی شود تعدادش چی میشه؟ اضافه میشه. فیکس اسید یا اسید اضافه شود دبیت میشه، ولی اگر کپیتال اضافه شود چی میشه؟ ایره برش میگن که کردیت. پس یک اکانتم دبیت شد، یک اکانتم چی شد؟ کردیت شد. درست؟ ایره اینجا من ریکارد میکنم، میگم که فیکس اسید account to which account? to capital account. درست؟ قیمت ها چیزی که هست چی کنن؟ ریکارد کنن. چند داره؟ 4 این طرف هم 4 چی میکنیم؟ ریکارد میکنیم. درست؟ حالا به این طرف ترانزکشن بعدی گفته good purchased on cash from Mr. Ali with a trade discount of equal to how many percentage? 10%. اگر trade discount دیگه پایش بالکل در جایش بانی که می گفته good purchased، یک اکانت purchase اکانت نمیه، یک اکانت کدوم اکانت میه؟ purchase. گفته good purchase on what؟ که می گفته good purchase on cash، اکانت دوم چی است؟ cash است. درست؟ این حال purchase مربوط به expenses میشه و cash هم مربوط به چی است؟ asset میشه. درست؟ این تعیین میکنه. اگر پرچیز هر وقت که پرچیز کنین تعداد مصارف چی میشه؟ بالا میره. مصارف بالا میره و همچنان اسست با چی میشه؟ کم میشه. چرا اسست کم میشه؟ بخاطر که خریداری میکنید، یعنی پیسه از پیشت میره. این چی میشه؟ دیکریز میشه. دیکریز. ایره دی آر نشته میکنه مخفف دیکریز. درست؟ Purchase is belong to expenses, increase it is called what? Debit. But on the other side cash belong to asset, it decrease it become what? کردید. ایره چی کنین شما؟ اینجا ریکارد کنین. تاریخ چند است؟ تاریخ 4 است. تاریخ 4 چی میکنم؟ ریکارد میکنم. چطور ریکارد میکنم؟ اول این اکانت که دبیت است ریکارد میکنم. پرچیز اکانت در مقابل تو which account؟ تو هر اکانت که است در مقابل کدام اکانت است؟ کش اکانت. درست؟ کش اکانت چی که ریکارد کنم. مقدارش چند است؟ چی دیگه است؟ ریکارد. مقدارش دوستان اینجا متوجه باشین، مقدارش که باید 10000 نیست. مقدارش تایکو گفته good purchase on cash from Mr. Ali with a trade discount of equal to how many percentage? 10%. این اول اینجا بر من دیسکاونت داده به این معنی که جنس اول قیمتش 10000 روپیه بود. صحیح است. قیمتش چند داره؟ قیمتش 10000 روپیه. مگر در 10000 روپیه به من یادم 10% چی داده؟ 10% discount is offered. So if 10% discount is offered, so 10,000 multiplied to 10 divided by 100. درست؟ سو اماونتی که باقی میمونه چند جزی؟ اینجا میگیم که 1000. پس به این معنی که از 10000 روپیه 1000 روپیه به ما چی داده؟ به ما دیسکاونت داده. مقدار پولی که باید ما بپردازم چند درسته؟ 9000. درسته؟ پس در حقیقت قیمت اینجا 10000 نیست، 9000. چرا 10000 نیست؟ بخاطر اینکه 10% چی داده؟ مناسب ترید دیسکاونت برای ما آفر کرده. و ترید دیسکاونت در کتاب کسی که خریداری میکنه ریکارد نمیشه، چون ما خریداری کردیم در کتاب ریکارد نمیشه. پس خودش قیمت ثابتش چی میشه؟ ریکارد میشه. درست؟ ایره ما چی میکنیم؟ میشه ریکارد میکنیم. بس خلاص اینه میخوای گفت. Date 6 the part of the goods purchased on date 4 is returned back to the supplier. اونم جنسایی که در تاریخ 4 خریده بودن یک مقدارش دوباره پس چی شده؟ پس مسترد شده. وقتی که مسترد شد اون باز ایره به نام چی میکنه؟ به نام پرچیز ریترن میکنه.
تا تاریخ 4 خریداری کردیم، در تاریخ 6 یک تعداد مقدار جنسای به ارزش 5000 پر چی کردیم پس مسترد کردیم. وقتی که پرچیز کنی اینا مو بیشتر ریکارد کردیم که پرچیز کردم تو کش کردم. اگر پس این مسترد شود اینمی ترانزکشن چی میشه؟ برعکس ریکارد میشه، ریورس میشه. که در اون صورت با نوشته میکنیم کش اکانت تو پرچیز اکانت. مگر باید با جای پرچیز چون وقتی که ریترن شده پرچیز ریترن چی میکنیم؟ نوشته میکنیم. درست؟ بعد او خاطر من این جواب ریکارد میکنم چون جنس پس مسترد شده. با جای پرچیز من این دفعه چی میگیرم؟ پرچیز ریترن میگیرم. این اکانت رو میگیرم. مگر سابق در مقابل چی خریداری شده بود؟ در مقابل کش. اونم اکانت دومی در چیزی که در وقت پرچیز بود، اونم اکانت در وقت فعلا هم اونم موجود داره. Purchases belong to expenses, purchase returns also belong to expenses. Cashes belong to assets. درسته؟ مگر یک گپ. If there is a purchase, expenses increase. If there is a purchase return, expenses decrease. چرا؟ بخاطر که جنس ها رو پس میبری نه؟ جنس ها که پس ببری مصرف چی میشه؟ کم میشه. پرچیز کنی پولت پیشت میره، پولت کم میشه. مگر وقتی که پرچیز ریترن کردی جنس رو دوباره پس میبری، پیسه که تمیته پس asset چی میشه؟ اضافه میشه. درست؟ increase the asset of the debtors. درست؟ مگر increase decrease the expenses چیه؟ creditors. پس یعنی یک اکانت مورد کردیت شد و اکانت دیگه ما چی شد؟ دبت شد. درست؟ در تاریخ 6 ماه اینجا ریکاردش میکنم. تاریخ 6 کدام اکانت باید ریکارد شده؟ کدام اکانت که دبت شده؟ کدام اکانت دبت شده؟ cash account. Cash account is debit should be recorded first. To which account? To purchase return. درسته؟ purchase return account. قیمت ها چی دیگه نوشته کنید؟ چند هزار است؟ 5000. درسته؟ پس 5000 اینجا میتونیم چی بکنیم؟ ریکارد کنیم. یک. پس با اینی ترتیب میتونید ترانزکشن چی کنید؟ ریکارد کنید. اینجا پاک میکنم. جای نگیره. تاریخ 8. Goods sold on cash to Miss Mina amount 20,000. درسته؟ اینو من ریکارد میکنم. گفته goods sold. وقتی گفته good sold اکانت چی میاد؟ یک اکانت هم sales اکانت. در مقابل good با چی فروخته شده؟ If good sold on cash, second account is what? Second account is cash account. Sales belong to revenue. It is okay. But cash belong to asset. It is also fine. If you sell your revenue. هر وقت که فروشات بکنی revenue چی میشه؟ اضافه میشه. revenue که اضافه شده مستقیم چی بگیشه؟ کردیت بگیشه. درسته؟ asset هم اضافه میشه. وقتی که فروشات میکنی پول برات میاد نه؟ یا هم چی میشه؟ اضافه میشه. اضافه در چی هست؟ به نام دبت یاد میشه. پس اکانت کش دبت میشه و اکانت سیلز چی میشه؟ کردیت. من در حقیقت اون 4 مرحله را تطبیق میکنم. گروپ، identify, increase, decrease و apply rule of debit و کردیت. تاریخ 8 اینجا ریکارد میکنم من. تاریخ میگیریم. کدام اکانت است؟ کش اکانت. To which account? Sales account. چیزی که هست تاریخ 8 ریکارد میکنم. چند هزار است؟ 20,000. 20,000 پاره چی کرد؟ ریکارد کرد. میریم تاریخ 10. The part of the good sold on date 8 is returned back by the customers. اونمو جنس فروخته شده به مشتری دوباره چی کرد؟ روان کرده. پیشتر فروختیم سیلز. حالا که مشتری پس آورد با نام چی یاد میشه؟ با نام سیلز ریترن یاد میشه. پس یک اکانت میگیرم با نام سیلز ریترن. و اکانت دوم قبلا در مقابل چی فروخته بودی؟ در مقابل پول. اکانت دوم پول است. اگر در مقابل کردیت فروخته بودی اکانت دوم چی بود؟ کردیت. درست؟ پس این کدام مشکل نداره. Sell returns belong to revenue but cashes belong to asset. وقتی که فروشات میکنی revenue اضافه میشه. وقتی که دوباره پس مسترد میشه revenue چی میشه؟ revenue تا decrease میشه. درست؟ asset تون بیشتر فروختن زیاد شد مگر حالا asset تون چی میشه؟ decrease. چرا؟ بخاطر که مشتری جنس میاره مجبوری سی پیسه شه پس برش بدی. درست؟ But decrease in the revenue is called debit, but decrease in the cash is called what? Credit. درسته؟ پس یک اکانت دبت شد، اکانت دوم چی شد؟ کردیت. تاریخ در ریکارد میکنیم اینجا. میم کدام اکانت دبت شده؟ sales return. درسته؟ sales return account اینجا گرفتم. واو اینجا فاین. اینجا کدام اکانت کردیت است؟ کدام اکانت است؟ کش اکانت. درست؟ کش اکانت
اگر بود میخواست یک چیز ما به نام نریشن گفته بودیم، اگر میخواستی که نریشن ذکر کنی بازی رو پرس کو، اینجا یک علامه بون یک براکت داخل دی نشته که میتونی نشته کنی چیز نشته کنی که sales return درسته یا good return که اینی بیشتر فراموشون شد در سوال اول که اینی میتونه چیشه منعیس یک نریشن براتون باشه درسته. قیمتش بگیرین که چقدر ریترن شده، تاریخ چنده، تاریخ 10,000 روپیه چی شده ریترن شده 10,000 روپیه اینجا نشان میگه. دیگه کدام چیزی وجود نداره. میریم در تاریخ 14 date 14 گفته good sold to Mr. Rahim 35,000 and the payment is after 5 months. گفته good sold کمی گفته good sold کارم آسان است یک اکانت شد sales account. Second one good sold on what? Good sold on cash, good sold on credit, good sold on account. مگر یک چیز گفته good sold with a promise to pay after 5 months. کمی گفته after 5 months به این معنی که good sold در مقابل account چی شده فروخته شده درست است good sold. پس به این معنی که account دوم باید چی باشه account receivable باید باشه درست است. چون account receivable باشه note receivable چون نباشه به خاطر که 5 ماه 6 ماه وقتش از یک سال زیاد نگفته. اگر بعد میگفت که good sold to Mr. Rahim with a promise to pay after 1 year با دو صورتی چی میگرفتیم نوت ریسیبل میگرفتیم. این حالا ما بعد از اینکه نوت ریسیبل نوشته میکنم نام رحیم هم در اینجا چی میگیرم اینجا ذکر میکنم چرا اگر مشتری ها زیاد باشه بعد پیشم اشتباه نشه درسته. داخل قوسی رو چی میکنم براکت میگیریم اینجا فهمیده شد sales belong to revenue مگر account receivable as belong to what belong to asset درسته. این چی کنم این کار کنم. If you sell, definitely your revenue increase و دیگه هم چی میشه increase میشه. این قبلا هم تکرار گفته بودیم increase زایی دبت میشه و دی جانمرگ دیگه چی میشه کردت میشه درسته کردت. پس تاریخ 14 را شما چی کنید ریکارد کنید date 14 record this one. How to record, which account to be recorded first? So account receivable account receivable but inside the bracket you have to record رحیم چرا نشته میکنیم به خاطر که از پیش ما اشتباه نشه. امکان داره مشتری ها زیاد نفر از پیش ما با قرض خریداری کنه باید از پیش ما خریداری نشه درسته. sales account درسته. در داخل پایینک میتونی که یک براکت هم بگیری نریشن نشته کنی که payment is after 5 months درسته. پس این قیمت ها را بگی برش تاریخ چند است date 14 قیمتش چند است 35,000 اینجا چی که برش منشن 35,000 برای جمع چی که بگی. پس با اینی ترتیب میتونی چی بکنی ریکارد کنی. میریم date 16 گفتم Mr. Rahim return part of the good back to the business. برای این فروخته بودیم حالا رحیم دوباره جنس چی کرده پس مسترد کرده. هیچ کدام گپ دیگه نیست. پیشتر فروختیم اکانت بعد وقت فروش account receivable or رحیم تو sales account. حالا که پس آمده sales return بالا میره رحیم چی میره پایین میره مشکل نداره. اگر میخواین در اینجا استپش ذکر میکنیم چون فاس دوباره جنس مسترد شده ما میگیریم که اگر اکانت با نام چی میگیریم با نام sales شد و اکانت دیگه شد دوباره پس کدام اکانت میگیریم اکانت رحیم یا ذکر میکنیم که رحیم درسته رحیم. پایین sales return as well as belong to revenue but that's belong to asset درسته. دو اکانت اینجا ذکر میکنیم sales return belong to revenue but if there is a return so our revenue decrease in revenue asset also decrease decrease in the asset is called credit but decrease in the revenue is called what debit. پس چی میکنم ریکارد تاریخ چند است تاریخ 16 را ریکارد میکنیم. چطور ریکارد میکنیم کدام اکانت دبت شده sales return account to which account to account receivable مگر داخل قوس رحیم فراموش مشتری که با پول نقد برش میفروشیم نامش مهم نیست. مشتری که با قرض فروختن بشه با مهم هست
نال ایره در بار چی کنی اینجا منشن. پس به این ترتیب میتونی چی بکنی ایره ریکارد کنی. میریم دی 20 ایره از اینجا پاک میکنیم. میریم دی 20 که چی گپا transaction 20 رو سعی کنیم. گفته good purchased from Mr. Salim 30,000 with a promise to pay after 6 months. که می گفته good purchased بازم بیدی یک اکاونت خود چی میه؟ یک اکاونت ما مستقیم پرچیس میه. درست است؟ with a promise to pay after 6 months به این معنی که در مقابل اکاونت پیبل چی کردیم شده؟ مقابل اکاونت پیبل خریداری کردیم. مگر به خاطر که با تعدادش فراموش نشه نام نفرم در مقابلش نوشته نکنم از کی خریدیم؟ از سلیم چی شده خریده شد. پس دو اکاونت اینجا چی شد بر ما ریکارد شد. درست؟ ایره برکت میگیریم اینا. پس اینجا میایم پرچیز. پرچیزز belong to expenses مگر سلیم مربوط به کدام اکاونت است؟ اکاونت مربوط به liability است. درست؟ این دو تا رو اینجا ریکارد میکنیم. As much as purchase your expenses increase. As much as you purchase on liability, your liability also increase. Increase in the expenses is called debit, but increase in the liability is called what? Credit. این رو میاد چی کنیم؟ ریکارد کنیم. تاریخ چند است؟ تاریخ 20. این رو ریکارد کنیم. کدام اکاونت باید اول ریکارد شد؟ پرچیز اکاونت باید چی شد؟ پرچیز اکاونت. در مقابل to which account? To account payable. مگر داخل قوس باز کی رو میگیریم؟ سلیم اکاونت ذکر میکنیم. قیمتش اینجا ذکر میکنیم چند است؟ اینجا منطقه خوب است که در این پایینک نوشته کنی یک نریشن بره. نه بزن نریشن نوشته که برش که payment after how many months? 6 months. درست؟ payment after 6 months. چرا یک نفر بفهمه که چی است. How much was the amount? Amount was amount of 30,000. 30,000 on this side, 30,000 on the other side. And the last one is the return one. A part of the good returned back to Mr. Salim. ایره ما دیگه کار نمیکنم فقط برعکسش مستقیم بر چی میکنم؟ براتون نوشته میکنم. برعکسش چطور نوشته میکنم؟ بیشتر چطور نشد؟ purchase account to account payable یا سلیم. این دفعه سلیم بالا میه. درست؟ نوشته میشه که account payable یا account چی رو میگیریم؟ سلیم میگیریم ها؟ سلیم account. مستقیم. در کدام اکاونت؟ مستقیم تو بیشتر پرچیز بود در جای چی نوشته میشه؟ پرچیز ریترن اکاونت. بس خلاص دیگه کدام چیزی وجود نداره. How much is the amount? Amount is 10,000 record on this side and 10,000 record on the other side. So this was the journal entry for example number